این همون محبت انصاری مدینه است که پیغمبر اول مسیح کرد. خدا همت و جوتا بگردونه، دوستی و محبت کنه در راه خدا، جان و مال که داریم امانت است از خدا صرف کنیم. وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمین. همه بچه‌ها یاد مکتب انجینیر شه، دکتر شه، مدرسه شه، در دین اسلام خدمت کنید. شما انجینیر نباشید، شما مدرسه نباشید، شما دکتر نباشید، ما وطن نداریم، ما ملت نداریم. ما را خدا سشار باشد دادن، یا تجمل شد، تجمل سشار. حضرت جان تا این وقت در ساختن‌های مسجد خود او طرف باشد یا تا این طرف باشد همه به یک مصلحتند. در اینجا هم مبلغ گذاری شود، این جانب بشود، در اون طرف هم برای همین اتفاقیشون یک دعا کنید حضرت. خداوند این بدت واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. برادران سخنی خداوند جل جلاله است که باید ایمان داریم. باید ما هیچ که نگیم غوث ملکی، کولابی، غرمی نگیم. کسی که با خدا و محمد علیه السلام ایمان دارد باید جان و مالش فدا کند. برحمت الله. یا باشید دیگه نه شما ندید شما.